سلام به همه دوستان و همراهای چنل دانستنیای بیگ بنگ تئوری. امروز با هم دیگه توی این ویدیو قرار 5 تا از عجیب ترین استعدادهای دنیا رو که نمیتونید باور بکنید و بهتون معرفی بکنم. قبل اینکه برم سراغ اصل مطلب ویدیو، اگه که به این سبک موضوع علاقه دارین و ویدیوهای دانستنی ها رو دوست دارین، میتونید به چنل یوتیوب ما سر بزنید و اونو سابسکرایب بکنید تا بتونید ویدیوهای بیشتری رو ببینید. اولین استعداد عجیب دنیا متعلق به مردی به اسم تای انگوک، معروف به مردی که هیچ وقت نمیخوابه. الان براتون داستانش رو تعریف میکنم. تای یک کشاورز ویتنامیه. توی سال 1973 به یه تب خیلی شدید مبتلا میشه. بعد اینکه تب برطرف میشه به بیخوابی دچار میشه. اولش تصور میکنه که این مشکل یه مشکل موقتیه و بعد چند روز و نهایتاً بعد یه هفته برطرف میشه. بنابراین علت بیخوابی خودش رو بهش هیچ اهمیتی نمیده و الان بعد از گذشتن 40 سال این مرد هنوز نتونسته بخوابه. شاید تصور بکنید که اون باید بعد از 12,000 شب بیخوابی میمرد. اما بعد آزمایش‌های مختلفی که روش انجام دادن مشخص شد که اون هیچ مشکلی نداره و تا الان صدها روش درمانی رو هم تجربه کرده که هیچ کدومش فایده‌ای نداشته. حتی یه بارم سعی کرد که با خوردن مقدار خیلی زیادی مشروب به خواب بره، اما بازم نتونست. نفر بعدی توی این لیست مردی به اسم منجیت سینگ، 57 ساله که هندیه. بهش لقب مرد آهنی رو دادن. بیشتر از 30 تا رکورد جهانی داره. حالا بهتون میگم که رکورداش توی چه چیزاییه و این یکی خیلی جالبه. این مرد میتونه یه اتوبوس 3 طبقه رو با موهاش بکشه یا اینکه با گوشهاش 85 کیلو رو بالا برده و البته تونسته که یه جت خیلی بزرگ رو با گوشاش بکشه و اون این کارا رو انجام میده و با پولای خیلی زیادی که از این طریق در میاره مؤسسه خیریه خودش رو تأمین میکنه. در کمال ناباوری بعد از انجام دادن همه این کارا اون برگشت گفت که فقط یه احساس درد خیلی خفیف توی گوشاش میکنه. نفر سوم این لیست مردی به اسم رادها کریشنان، اهل هندوستان. این مرد قوی ترین دندونای دنیا رو داره و تونسته اسم خودش رو تو کتاب رکوردهای لیمکا به ثبت برسونه. توی آخرین رکوردزنی خودش تونست فقط با دندوناش بدون کمک از دست و پاهاش یه قطار 7 کابینه با 300 تن وزن و 3 متر بکشه که خیلی حرفه. نفر بعدی توی این لیست شخصی به اسم سونگ تاو، یه مرد چینی که پلکای خیلی قدرتمندی داره. میتونه با پلکاش یه ماشین رو حرکت بده و بکشه. اون تونسته با این نیروی منحصر به فرد اسم خودش رو تو کتاب گینس ثبت بکنه. اون تنابا رو به اتومبیل وصل میکنه و قلاب‌های اون رو به پلک‌های پایینش و ماشین رو به جلو میکشه. اون توی یکی از رکورداش تونست اتومبیل رو 2 متر جابجا بکنه با پلکاش و توی یکی دیگه از رکورداش 2 تا سطل پر از آب که هر کدوم 3 لیتر آب داخلشون بود و با پلکاش بلند کرد و جابجا کرد. با وجود فشار بیش از حدی که به چشما و پلکاش وارد میشه تا الان هیچ مشکلی واسش پیش نیومده. و نفر پنجم توی این لیست مردی به اسم میروسلاو، مردی که اشیا رو با ذهنش میتونه حرکت بده. میروسلاو ماگو با به کار بردن قدرت روانی خودش میتونه هر چیزی رو از یه پنس کوچیک فلزی تا مجسمه های خیلی بزرگ رو توی هوا حرکت بده و یا اینکه سمت بدن خودش بکشه. اون همه این کارا رو با کنترل ذهن انجام میده. قدرت ذهنیش اونقدر بالاست که میتونه موقعی که یک شی به سرش چسبیده به اطراف بپره بدون اون که اون شی از سرش یا از بدنش جدا بشه. آزمایش‌های خیلی زیادی روش انجام دادن، اما با توجه به علوم معمولی که توی این زمان وجود داره کارش بدون توضیح باقی مونده و این به نظر من خیلی عجیب و خیلی جالبه. خب دوستان، اینم از ویدیوی امروز. اگه که به این سبک موضوعات علاقه داشتین ویدیو ما رو لایک بکنید، چنل اون رو سابسکرایب بکنید و نظرهای ارزشمندتون رو واسمون کامنت بکنید.